سلام. سلام. بیخیال و بیره مادرش هر چه روزی های من دوایی کنه هم بیخیال جفت و خور رفته بیدارش کنم؟ خوشنون بیداره بود چی ما بیدارش کنیم؟ یعنی قرار بی اون رو بره دو اساس باید کنم منی خیال شوره رو درست کنم هم نره آقا اسم بود باید شده آقا سلام. خستی بری برای یا شده یه چیزی بخری سنو زینم سنو رو دار ماما چه کاریه؟ اصلا بیخیال رو بیرون مادر جو همیشه هم من رو دعوت کنه که بیخیال رو بیرون نشسته دندقم خواب ما گناه داریم خب ما اومدیم همینجا نامدیم که تو دندقی خواب باشی صبح تا لحن سی خانه پراتورشی گم میبرسته کار و زان میریزه از دیروز تا حالا همش خوابه صوت دوه خب نرو هید سرش منی باید سنپور از دیروز تا حالا آمده جفت و خود رفته خسته هم انگار کار چنده برای کار که بیای مادر تایتونه نکنی ماما چشما همون اول مامان من نخریدیم یه دو روز وچه را بی بایی مردم بایی بیکاری بخاطر کار دوری زنده ای دوری ولی که یه غیب بایی آقا ایسه هرچه خوش جمله خدماتر خوش رو دونستم برن بیشتر بدم چی گفت بری پا سه سودی سیت داشت $10 سه روزه وچه بیخره بیا دورا با ای دست اینا ایسا همه داشت نیست زنده ای شکنه نیست پا مادر چه بیا های ما دعوا کن برای کار کن من دست نده همون چه بگه این مادر تا بره ما چه کنیم ما دست به مادره ماما وسیلیه کلاسه نخرید نه نه رسیدی خیاشون هم بسیم بیار من این سیوت زاد من خرا نمیتونم رو صبحزی برسته کار نه مادر نگفتی صبحزی من سکار همزه من خواستم برن سکارم هیچ همی خونه هنه خون رفتم ندیگه رفت من سکنم با دستی پیا گاهی این خیالت خرابی بود واسم دراز رو کنم همه پلاتور خاطر چه خیلی ریز نه خیال شوش و خوشمزه بویه خیلی وقت خوش مزه ماما
حس خيارن بري تنسين نيو بخير بطقوا شبرة زينة بسنني بطقوا شبرة به صدق جسيب شو ماكو هم بونجي كلهم من هني صافا Hamza. Men قرار نبيتون رو برای سرکار. کسی برای دو این هم بیاری فلفل دو سیر بیاری تا کنم نید. خسته کوچی هندی چه خسته ای؟ من دنبال اینه چه سودی سیت داشت؟ چه زردی ما بی؟ هم خط بیکار چه؟ همال بیکار چه؟ سه کن. یه چی کار خیلی کنه که خوش بی نیاز بوی به همه چی. الان خود نیازمندیم. یا خلاص دار رسونه. گیتا نکنی کاری، نکنی دمود نچشی رنزی، میبینی جنزی. ولی لپا باشه ولی. دیروز طالعاتو بخوایی. خالصشه تو خود نانی خالصشه؟ بیکاری؟ حال کول بی جره اینو مثلا جایی بره زره ده تا ما گسنه بمیریم زره چطور یه زنی رس نکن؟ من حوزه اینه حوزه من نه قرار بیشه که هبرتش بکنه بس حالا ده کانیست یه زایده کانی برای تو هم زای ولی اپا خسته هم سنه ولی زمه بود ولی لو ولی اپا ولی من رو بیکار بیرم به خاطر اینه چگاه خلاف نگاه بویم تو برای وسیلی شون تو برای با موسیقی ساعت کار کنم خیلیتون اصلا بیکاره ایمان هم بیکار شدی از این چند روز با دست اینو ولی از زمه بود ولی رو ولی زمه بود چه خود پیچه کنیه خبریه؟ زمه بود یه گوشی جرفت من دست ایستا تا پسیم Verilo. Marti tine ne bakavariz. Verilo. Hati hiç yaşlıgam. Hati hiç in yaşlıgam. Zaman buydu. Zaman buydu. اصلا ما خود شدی تایر ناباسی تو برای کاری جرفت خود رفتی؟ وقتشی سیمون تا سالان 15 میگه سالان 15 زمان بویرو رو چی کنم؟ ده تلتی کنم ویلو بدیس وی زنده گوشی هستیش وی هونه تو زنده تو نمون چه بیگه دارش یه تو زنده یه تو ته کنیسی یعنی هی زنده ای کنی اما مادر درونی کنی چه تو زیله و بیریم اما دل نیت ادنه ته زنده ای خب نه چیه؟ اینه چه هدمونه دمو زنجه تیزنه خلاص دونه ته چی کنی گو هران سکا
نه چی اینجا دمون هزانجا تیزنه خب خواهم تو خود بیا برات نه تو برات تو بخواستی بیا برات نه ماده با قدرتمندی برو بخواستی بیا برادر لباس پوش لباس پوش نه تو اصلا دخالت مکن نه تو اصلا دخالت مکن لباس پوش لباس پوش برو سکن تنام راست زنی سلام چرا دردی که نه سال دنبال اینو بیام خسته و بیام تا این سال دوش مادر نریش میتونی چانوت یعنی چی؟ خیلی تو من رفتی به کوچندی تو رفتی رفتم به من رفتی درآمد رو کردیم او والی با خوش به هزار تا درآمد ارزشش بهتر استیم بیا برادر من اصلا به هیچ سنانیو بود نگاه معتادی من هر چشی اصلا معلومه تو به کوره بکویه دست تو بزیره تا نصف شویه فکرون این روسی نرفتی خماره بود نه خماره تا ایوادر من خواهی پلاتو خود سریش کن مدرون کنم من اوری چه رایتی تنتی چشی همیزا چه رای کاری کنی دوربین که نه بالاش سرم تومت چی مزن باید درفت دوش تا حالا نگاه خماره حالا خمار خسته هم ای چند نگاه حمزه میدونم علامت خمار ستوریم زیچ دیرم اون میره سابق هم همیتوری ده الان همونطوری نه تومت ویل هست ویل آتان حمزه میدونم چه تدوری کاری دیکنی پشت سر ده یه کاری دی انجام میدی پشت سر انجام میدونم چه تهیتی دیدمه ولی پا برای هزار دوتی خبره داشته کار بود او دهنه و بیشی ده این گوشنم ببر خودت تنها سهیه همون میراست چه عندی کار همون راست سیمو یه همون خواهی کاتو چه دالای مثل دارم دوی است از همون راستش مچردی روجه سسلاتی رو آدی مرمیشه بریکاران چه به هیچ دست مزه میدیو اینجا اونی همون داشونه تا ایتونو همیتونو چردی و چردیه تاوتسا بود خیلی سکنی تو دراستی بود بسی ودین این خدماتی و هبره به هونه بچره بخواستی بعد تا دراستی بود زنش دراستی بود نه بو پیل ببیر بیامد زیفتا نه تایی داریم نه قند داریم هیچی هم نداریم هیچ تایی ما چه تک کشیدیم یه قند هم داشت خالی مقصد کنم بی آقا سنو باش حرف بزنم داری چه یه عالم ثروتمندیه جنس داره جرفته بخورت خوابیده برای خودش بی خیال زن بچهش من گفتم تو هیچی مگو گفتم تو اصلا دخالت مکن داروان تاخ میخیدی باید بیام اصلا تو گم دارو خواهم بچه سوای هم میخرم شو سرم داروان مناره مداخل داروان منه مطابقا شده تا همه شو خریدی؟ برو خریدی میجان متموم شده اینجا تن هلا هاشو نخریدی قشنگ بگو من نخوام تو بچه دارو بوی قشنگ بگو من تونه نخوایم یه چگم دوست دارم اگه دوستان داشتی خود یه زندگی نه آره نه کفتم چند مگو والا بخیر آگاهی تخماری باید میه تحقیقات کنم یه خانم
امپراتور بسپارم به برادرش بگو اون به این مردم بگو من چی اون معتاده چیه تی چشه چی تیتونو بگو ماما من فکر کنم بابا دومه تلکی مزه ماما بابا نه دست جسیف منو اینا عشان بهت پاش آبی بیا من داخلش برو رو بشی ماما بابا همه چه من همیتونو بابیده بابا واقعا ممکن نیست آقا حمیده اینا نه قند داریم نه چایی داریم هیچی نداریم بگرم آقای موسیقی ساکتار کنی سنگار الان میخوایی چه بخیلی الان چه هستم درست کنم سیت بخیلی امانه و سیدی فیچه خیلی کن فیچه خیلی تدریسم تدریسیدن تدکو بخیار مدارسته گرسنمه Gitsoyne khadi izi resako. Sekon سه تا نشستی. سیر اتصالن دیدی چه نشستی. مطالعات نیستن نیام. مشه چت دارم. زنده یوسف خراب شدی سه دوره امتحان نه. ما در بعض مقالات نه اگر راست کاری کنم. از دیروز حالا جوش و خور رفته. دیگه من خسته ام. نه در خسته نه خود خاصه شنا خو. خب بعد خیلی من زنی گفت نیلی پیل برام. این ساله در دوازده ماه خیلی کاری که میگویی یه روزی چیا اصرار کنه ما دایوش معلومه یا با همین رفیق لیس وقت سر کار هر چیه رت خرادونه سیدانش چشیره چه اصلا خمارو بیره نه این به تلم کاری نیست گور معلوم همون پدر بیاموز یا
Hamza böyle fabrası karsayla rıhtı kن کاری رو بی چی باشه زیر رو بی یا ماشالله ماشالله چی؟ تومت زنیسی چی ماره تومت نه خواهد معلومه بخوام دستی که 16 متری رانی پیچکنی همون سه پاروش شدی پاروش شدی سعی کن. حتی بگو سب کن یه جی خواه سلام عجی خوی عجا قمونی سلامتی قربونه سلامت بشی جونم عجی در خدمت اینجا شهرستان ایده ایم بله خدا به قرآن از یه جریان چی شد اصلا همه چی ریخت به هم اصلا یادم رفت ازت واسه آره اومدن ولی اونجور که باید کار انجام بدن انجام ندادن یه دست پاچه چسته به خاطر قضیه جنگ یه دست پاچه چسته انجامش دادن گروه پزشکیش فقط یه مامایی اومده بود و یه پزشک عمومی دندون پزشکی هم نیورده بودن معلوم نی حالا یه کار بهم بخوره بیام دست در نکن خدا برکت باش حالا یه چیز شد حالا آره هستن ولی اینکه بچه داره با بله حالا اینکه بچه دارن بهشون بده باشه چشم ولی کسی نیستی یاد نبره الان نه کسی اصفهانی به خاطر این قضیه داره همه میان شهرستان والا میترسن اینجا همه والا اون بخورم ولی کسی بود دارم بزرگ تو کنه باشه کسی باشه نزد همه خوبه باید سیدیه باشه باشه حالا چشم قربونه خدا یه آقای وقت کرده حالا میرم اونجا باید صحبت کنه یه قبول کرد برای خودمون یه اشتراک کنه اگه قبول هیچ نکرد که احتیاط نیه فقط تو کاری که نیستی شد هیچ چیزی شو نیه واسه ملا چی خدا در اولاد داشت همه سیرشی بست سعی کن مادر سعی کن فقط دونه زنگش بزنه اوه هبرایی بیا خود زنده خوش سو بود همون زنده همون هم انتظار داره همون هم کمک مادر من میخوام زنده سر سامون بجره سعی همون دشوی کن تو بلی شده فقط راستش دیت الان یه هفته نیست اوی سال نمیت داده 12 ماه تخت اختیار تو یه هفته نیست و چیز میرم باید صحبت کنم حقیقت میخوام نه میتونم که آن به خدا خوشی میشه یه قدم خیلی برداشت نیرن که مردم که یه الان زنجه یک لیزونی بیا اوبرش الان رفتی کار خیلی چدی جا خشه داره الان یه 2 روز اومدیه سی چه سکار میاره هسته هم دوست تا غروب رفتی ماشین خرابی ماشین چه روز کردیم زینه اینه نریزی زینه بیا بیتینو بیا بیشی تو خیالی خیلی سفر به توی هم بخیری؟ دستون بند ماشین بی خسته و بی اون روز کسی خود استراحت هم بیل موده خورده ایکی خوابی و ایشونه حرف به مزن همون طوری که زنده یوسف خراب چه سیگاره خطه حالا آرام هم همیشه بر نی دار نی جسره کار کنی بچه صدا و ما چیگوی دی را سر کار چیگوی برا سر کار صدا سعی کنم دوشونه خطی کنه البته مردم کارش دارن مردم شما زنده یوسف رخت پاش شدی سیگاره خطه ما دینی که تو زنده ایساف همه چه تنهتی روزه هیگو زنده ایساف زنده ایساف زنده یوسف تو خراب همه چه زنده ایساف خوش خراب بشه الان وقت چه خوش خراب اصلا با خورده هی حرف بزنی وقت چه رفت زن چی روی بیسلا روی و نامردم میگه بیا تو بیا شن بیا کار بکن حالت خشون خوبه پر رو بینی خشون خوبه خشون خوبه ها بسیار نخوبه مثل خطر همین سه چه پاخان سه چه دو خواست که همه شای بریزنی همه شای ما نزنی حرف مزنین خوابی این گوشی در چه دو خون که آده میره نشاند من تای برتیدن نشان دیدی چه دیسیم من چه دیسیم ها همین کوتابی هستنه کوتابی حرف مزه
مادرم بزرگتره میخوام رو گوشه عدالت برشت تا بچن برا پیش این شب پیش شجری بود شد خود بشی هر خوبی با همون میره اولی خوبی فکر من چندی طاقت چه ما باید بکرد هرچی روزی گم ولش که بتای خوش فهمه خوش در چی کنه این همون ما درشونه نه روله چشی کنه نه یه چی یه روستا پس این همون کل هزار در پیش رو آن روخا اصرار کنی سیل بکنی یه روله چشی ساله همین طری کنی بیاری پر رو برو عدالت بچش همه که کوتابیو کوتابیو برات نه معتاد گای معتاده ده پنجه میجنی چه معتاد ببینن واسنه این زنه این طوری نه تاهر این ریشو خندسی بیا این زخم اهمیت نینه مگه یه دفعه دیروز مادر تو ما ایرو هزار طرف مزده گتنی لی کرم کار کنه پی برام پس سیسه هر روز سیسه نیاز نکن سیسه هر روز چه کار کنی ترش بکنی که آبی یارو نرفته این سوت نعوتی سونام خوردی کنم هر روز سیسه ترش ده بست حمزه ول کن ده به خاطر تبی تایست چه هیچی نگفتم الان بیرون تا خاطر من هنیخی تا خاطر من هنیخی بوچی یعنی ها بگم چه گم برسکا تو خود تلفن رو خاصه اونی تونسو برم چی تو خود از اون نه مادر تو چه حقی آسم دعوا کنه مادر الان ما دعوا میزنی ببی بوی معتاد یعنی چه حسین کن المعتاد نبیری سلت کن سل خود کن ولی سل خود کن معتاد شاله همیشه چه حسون پهره چه معتاد شورو از معتاد خب بس یه دو روز اصلا من معتاد لیرو بس خسته اوبی من باش بیرم من باش خسته بیرم اوبی من باش بیرم حتی چی بینی شستی و خر بیاری شستی یه داشته زحمت من با هم خانم رو بالی بالی رفتم کاری چردم چی چردم این خشتنابی خسته او خشتنابی با ماشی هزار ایزای بر اون ماشی خیلی سکنی این خیلی سکنی این خیلی سکنی برو بده من باید که خیلی مثل این مردم رفتار کنم تا آرام بود هر احترام تا دارم و این تا دارم هیچ نیتری پر روی کنی بیرون زمین نیترام نیتری چیزی نیترام نیتری بیا یالا تلاق مبره مریم مبره تابرم برام مریم مبره تلاق مبره تابرم ما دوری بی چی ما سر ساختمونی چی راست و بی هاینه همه شکمه چه میکردن کمان چه کمه چه میکردن بیننده اینا کمه چه خم کردن اجایتی هوی تا آدم پیچ برام نپیدا یه آقا الان وقتی من قرص آوردم یه دونه به قرصش نخره بتابعم نشونت برم شو ارداندو خود داده خود میخوایی سکون کوره خریشون کوره خریشون من نخواستم منه چه تموم شو چردمه این همش قرصم منه چه تموم شو چردمه سکو فقط این 2 تا دونه نخردی سکو این 4 تا دونه نخردی چه خردی میبینی؟ کوره تموم منیش منیش رو ناره هیچی همش نخردی منم چند تا بسات تموم شده که منم چند تا بسات تموم شدم فعلا که منم چند تا بسات تموم شدم بهت هیچ این همش دار وقت من نخردی یه روزشون نخردم یه چند روز ما رفتیم دکتر اومد 4 روزه 4 تا خریه یه بسش خردم به سمرو چنو بسش را کرو خطه من آره انت بسش را کرو سواد نرولی فکر کنی با هم بخیر دسته مثل برنامه منم چند تا خریدم منم چندی قرص خریدم مثل یه قرص رو منم چندی قرص خریدم نشناتون چه چطوری این زنده خریدن چی بیا همه تا تو سکو یه جمعه باز کناری جره قادیده تکرم سکو تا میگه همه خریدم یه خالی کردم یه پر بی یه همه خالی کردم تو چه خریدی؟ سوال نرولی مردمی حبلی همشه بخیری من خانم اپراتور و میگه تو حبله بخیر مثل ساعت باید بخیری مثل ساعت همیشه قرص نکردم انجا بشین یه در روز نکردم به بستی بچه من این چیزی بستی تو خود مجبوری چه قرصه تا بخری که معامله بود مثلا فهم این داره قرآن هر به بخواه بخری خریشی نگاه مجبوری که مثل
همونی نه همونی مزن بکن همونی تو تا بیرون مگو اون پر رو بی هیچ چیز تاکی ها فرو بشی بودش زنده اون پسر من باشی به هم از این گوره این زنده کردن خوش باشی کارت خوش وریشه نمته خشو تا یه چند سالی 50 سال چوکری لیش نه بنه مثل چیه 2 سال تو من زنده شو خراب شد چه ما نبیشی اون مثلا خدایا ای زن تو یه دفعه شیر رو بیسیم او پرو شیر برنده شیر برنده ای حرف نزد همزه ای حرف نزد دم اصاب نهارم صابونه من ایبینم رفتارات نه الان یه چند وقت چه دو شو رفتیم اونم رفتارات نمیبینم چطوری چقدر فخت شدی با اون وقت من ایبینم چه اینقدر فخت شدی با اون وقت مگه نه من زن استبانی میکنم خیتک چه اسمانیت بی خیتک بی خیتک دست پا درسته خیلی بزنی بزن من نیزم بزن ولی یه حرفی چیزای معتاد رو یعنی چی؟ وصلت کن ستیلت کن خانم فراتو سلش کن خود دشت این نیکنی سلش کن و رنگی بیا چایی ندانه تا همه درس با صدان سی خود بهیچی همین نمیزنه راست میگه راستشو میگه نه تهمتش در یه ساده ای واسه یا مادر دوتر مانم یروانی وارد چیرا خوردم برای من نمیشه واسه پوشی برای تمام واسه پوش براسته کن برا سن کار خسته آن تو نه باید من تو نبودم تو آن خاله چه نکن خسته تو رسه کار برای کار کنی لیکنی او برای من رو بگو کاری که من بعدا نکنی نه توی کار مادر بگوسته کن نه بگو پیدی خان همین یه روز چه نبود خب میخواه استراحت کنیم من آمدم پیلی یه روزه الان یه هفته چیزی سکان نکرد یه 3 روز با این مردم خدماتی نونم دولت چی بیدن ربی هیچش لازم بی که برا باش خود چه استفاده او بیستیش نه استفاده هسته چه سودی او بیستیش هسته هیچ فرمونی بیروز نیو مخوام آتازم مخوام معتدم که همه مخوام الان دستم گرفتارم وقت تنها راه می مخوام تینا چه دانم چه مخوام تینا دارم خدا بر همه راه الان چند وقت نشته راسته که هیچی چه وردی سیما همون دستش تنگ چه وردی سیما یه چی وردی سیما نه الان دست- ما نه قند داریم نه توی داریم نه برنجی داریم نه یه صابرم با یه روغه نیست یا وردی نه اون مطالعه سشن باز نچه با موسوی یه سال کتابی کنم من یه خورده پیل ایشونا که اون بنده خدا که میخوام بسیاری خورده حالا هیچ ساعت تمونه چه دیگه کنی اومد یه ساعت تموم کنی که نوشتم ما در معدن تقریبا آفرین، روزی چه من یه نچم. مای برنج ندارم آن سایل ما چند بیما مرغ هیچی من تا حالا ایت غیر از کاری چه یه مرغی هیچی و کار داره تخیلی مخواه کاری که نون مخواه دارم پرواسی پرداز ندارم من رفت واسه کار خب من نمیدونم من دست مز چقدر بود الان اگه خیاطی هم خدا خیرش برم نرم خدا خود نرم تو تا وقت بسر داشت حالا اون خدماتی هم انتظار داشتم کار داشتم لازم بی یه دفعه یه چن قالبی مکن دست نرم کمی داری هم یا این مادره ده اینو میامون اذیت کنه یا هم بفت چیزی ای چه خیلی مادری کی چه مادر میام ای چه سی میکنی یا اون برز مسئله ها ای چه سی میکنی یه بار صحبت چیزی ایرید با ایجاد نیست او سوال اومد چه بنه ولی چیکار نه یه دفعه مارتی میایی وایسا خد مایی یه بار می دعوایی کنی دیدی خیلی خوش بود رفت کن یه روز خب برای چند وقت چرا کپیچه تلا صاحب دار نکردیم باید رم باش صاحب هلا ایبینی میتن اجازه نره شو بیاد تریان نچشیدی شو بی میز نونو هرچه تریای بچشی من اونه خشم چشت آمد مزد یه ایره نیچشه ما خون دونم چی آقا تریا چشه ما دونم چی یه مواد مخدر رسه سالش که برست رو بیه تو من مزد تویل مزه مو هر مزد دست بلن مکو مومد تویل مزه یا تو یعنی چی حرف چیزی نیم یعنی چی سالت خود سال خود خسته هم خسته همه تو رنج همه تویل
مواد مخدر یه بار یه اپلزی زمان بهت معلومه بذار پر که همون روز اول خط دست کم آوردی جلوی زنی که میره اگر ارزن با میره به ساخته میره نویل چی بیایی تده یا او کشنه برخورد که خواستم ریخی گم منم چیزه اون بعد باز درد بعد برخورد تو خیلی سکنی نبزه خیلی سکنی یه خورده آروم تر حرف بزن دوری چله شخصی چیزی دوری های پارو رو بیدی دوری های خیلی مساوزی از اون خیال چه دوری مادر تو برای بلیش که مخوام باشه حرف بزنم آروم شد برای اصلا خود خواستم شما برسیم اما بران تایی های داره هر چه دون شواتی رو خیلی سکنی هلا میره بود میره دل میخوام باید بزنیم پوزش اولاد حرفه نزن زن زی سوال می پر روی بوه می الان تا خم میتونم یه سری واسان سرکا اگر در فیده ایشت افتاد چه من کلیش کن این خواب زریش این باطلی من تیگم میخواد چون تو قیافت میسنی چیه زنی همون جوابیدو مایستد اومد سری ما های دار بزنی؟ ها؟ نه خیر مری همی بعد ادامه زنم فقصه ایمی بعد ای بعد ادامه زنم مستره یه دفعه این نکنی تو عمر هزه حرفی زنی پرو ها؟ اصلا سندی و ما تو بره کامل خوده ای لا لیلا خیلی بکنی نه نیستی تکو بینی چی بیا از اینی سر ولی صفت هات دادن تیا های بگو ما برای داد خود راست ها؟ لا نه خاطمه یه دفعه از این رو بی استمه ولاد اصابم خورده دم پای ما بود چه دم پای بود میره الان زدم من فقط سرش تا یه رو بودیده میزنیمش بردی بگو منم ده برمه بود من هیایان دونو که تو باید برخورد کنم میزنیمش مثل خود مثل سنامه کن چه تی؟ رانی و بی مجونه و بی تو ها؟ حرف نزن یه تنه دمپایی چپش برد و مستی تخاطر تنی چطور برای که تو پیلی خواهی یه حرفی که تیزنی صحبتش تیک نیه در هیچی میگوی همه به این خرا ازنان فرق سر بزن بزن من نزنم به حیاتش لا اله الا الله برو بازی زیبیو نرای باید چی تصمیمیتی زینب اونه همسایه یه قبیل بسوده تا اینجا دراش گفتم گیدمه یه قبیل بیان تا اینجا دراز کنم زیبان چی برخوردی چیه چطور انجام دام؟ تو چه دام؟ معتادی سلیت کن؟ نه برای دوباره یه اینه یه قبیل همه همسایه بتش بسیده آخیز نه همسایه محتاج بسیم مقصانی خواهی برای انجامید معلومه و رفتت معلومه و جسمی چینه معلومه تا هلا ایبینیمه بعد از این ها ایبینیمه من اکسته باشه چه کنی؟
تا حالا من بی مادر ماستم بخواد تو سی خود بیدی سی خود بیدی چنی تا پیلت بریکوی تا بیدی سی محنه واسه مادره سی خودی جا اما سی تی پتر زمین نی تا پیچه بیدی دیدم خورده دیدم سی تا خورده دیش چه وقتی یا چه پیچه ها خورده اخلاق خوب اخلاق نه همینه تا مادر تیای سننی من اخلاق نمیینه همینه اصلا من میشه رو بیری چه رو بیری خسته به خود نمی‌سوری خود نمی‌سی چه می‌سن خب من رفتی من از بمیدی وظیفه هم بیشتر که مردم کنم چه وظیفه داشتی جان بدن نمیاد حقوق دنت آخه همون چه بگو حقوق از خدا بالا سریتون یا خدا همین چه تو بهشو گفتی فلون زابرین راهنماییشو چیزی همین بس شو باید گاده از شما یه جرخ یه صدای نکنه یه چیز زیادشون نکنه رهنه نشون شده خدا هم باید در شون تموم چه؟ تموم بودی نه دوباره خان بیانسی در نون پزشکی یه چند وقته من دنیلا تپاتا مخوام خامرانسی خون نی خواده تپاتا منی من نی فاطمه هی چند نگاه بخیری اینو بوسیمو دستور رو ببین یه کاری نیست چه تیکنی یه کاری نیست چه تیکنی براسنو ایزانی خیلی حضرت باس بتیکنی ایزانی بذار پوست آنها تیت یامو من کنم بیشتر زور دارم بگو حرف مزن یک کاری خوندیلون بخواه انجام میدم هی تاری همین ادام زنم فرق سرت متى چرا وقت چه هیچ نیکنی ایستگاهی نشیدم اخلاق خوب وقتی گم برای کار کو وقتی گم برای زندگی کو وقتی گم برای کار کی بری کاری داری یه روز نرفتم چی مری او روزی چی رفتم گفتی که بیو تیم بشین ویدیو چی بیو تیم بشین گفتی سو گفتم بعد شاید چرنم هیچ که این موقع نیست کار بیا 600 جان یا الان کارجری ساعت 8 صبح زیر ساعت 5 پس میام میفروشی کار ساعت نه میفروشی هرچی بویه خیلی ما پرسیدم و چند تا پرسیدم چند تا چه یا روش کارجری ایتنی کارجری چه برای پلکه کور معلوم تو اصلا نرفتی یه کاری هی پشت من انجام میدی مزه کاسه پشت انجام بدم هی چند نگم ای تو دست بلنده کنی یا حرف مزه فاطمه پشیمون آمد کن و چه پشیمونی بود؟ به همه چی پشیمون آمد و چه پشیمونی بود؟ خود دونی پشیمون بود چه من نساری؟ بره یالا بره تراخ بره خود دوار نزفتی کنم یا مادرت یا من نتینی یا تو من نتینی زمون تا کوتاه کن بتیگم زمون تا کوتاه کن محید را همه یه زون من عظیم بعد ما عظیم بعد همه یه زون يخي تسكني الان چی بینم قرص تانی خرید الان چی بینم هیچ این روشی هیچ این پیش نرفتی دوست رفتین دوست که مباحث بکارم تیتوری بودی ما خواهمتی فهم ندار وقت خرید زمان تا کوتاه کیسی من اصلا بیشتر خود نکن نشیدم جلو زمان تا بگی هایسو بخاطر تا مری ماده میاسم بخی تو زمان من بخاطر تو الان هیچ ماده نگم شکایت شنی کنم بدونی تسكني خير چه بگم من خیلی تسكني بگم تو من خیلی تسكني بگم تو من خیلی تسكني خیلی کوتاه بگم تو من خیلی تسكني یه کارش چه خیلی بگوش خیلی کوتاه برای بشی اصلا خود نکن ما قبل نوردی سیچه سنم دسته بیشتر بیا سنم دوست دارم ننزل بزنه هیچ الان نمیگه مثل آره من نیست خش مادرش هر روز برنامه تو درست شدی سیمو زنده شدن هری سیمو تو هم رو بی زنده ای نه برا قبطه همسایه قبطه بسو بیا برا ماما دم پایل تو بوش
بگو مامان میگه خب بیا تایی بگو سمیتونه میدم آه حسابی هم نیست هر کار بتونی که با من انجام بده خیلی خوبه بمونه بترسونی تنها باشن همین میفقط تو بریز تا زاقنی هم حسی بیارمش نه دست نمی عزیزم انشالله درست میشه مامان هم ناراحت نباش انشالله درست میشه ماما اینو شکره نکن نه مامان نمیچه من نخواستی بره با دوست لید بازی کنی زیرم برو با دوست لید بازی کن برو نه هیچ این میکنم بینینو باید مزه بردارم بیارم دمونه زیر مزه باز سور بودم خیال شد ماما همین سلام خوشی سلام علیکم سلام خوشی خوبی سلام خوبی میخواله خوبه سلامتی سلامت فرما فرما خدمت نرسیدی سلام خوبی خوبه فرما بیاری بشی سلام چه فرما بشی تا نه ببینی ایشون آقا حمزه آقا حمزه می الان خواستم دست آسان روز نیست اجازه باید مو خواهر خواستم کسی؟ بله خواستم بخیر ده فرستان خواست داده با زمان نشد خواهر چی؟ خواستم یه کاری که ده هم بکنی یا نه بیاری بشین؟ خوب نه بشین بشین تا میاد توی مالی توی بیامست چرا خیلی بود لا مو از طرف چه بینندیت نکن که چند تا دو آقا حمزه باشون که رنگ گردن روستای هست ایشون خواهد بود روستای دودرا با چند حالا من میرم مریض تا تحت بسته خواستم اونه این دوری که هم بیام ببینه نیست من ولی خود گیر اومد حالا اینه یه سه روز معمولیت داشتیم به خاطر این بیستند پردا یه سه روز معمولیت داشتیم ما تا هلینه و دیرزیر هم رفت تلقان بودیم شو اشاره نشین گلوار هم بردیم شو ولی الان رفتیم گیر اومد ما یه دو رو قبل یکی بیان اون واتساپ هم
نام که مردم خبردار بود وقت به نرم زیان اول شهر سرک مردم خبردار بود چون که اول قرار بود یه جا مستقر بود بعد دیدن که مردم سختشونه نیتن دیو دیو بود که آقا ما طوری نیریم روستا و روستایی گرد ما روز نوری بیین چی نومین؟ بالا نور ایا اومن ما ده و بالا روستایی شاید اومن بود دومه راست هم بیاید بالا بشید ولی اصلا خبر نو بینیم تا می دو شریعه بیننده دو شاید تا اینجا بینیم مشکل ایسته نه شاید شما دیز شمر داشت این الا سر درخت افتاد موری چه باید داشت یا اون سر تخت بایستدیم چند روز چه همونسون بیسته بینی تستتون بخیره زخم بسته رد پشتش نبود گم بیام بینیمش دارو بینیمش نیتره چه بسن بینیم ماشالله چه خوب بود همسایه لوره نیشتن تو دوی دوره بگفتنه؟ والا ایشناسم ولی اصلا هیچ کشونه گفته نفهمیست زنگ بزنید راقن تا دیروز هم میره بیان الان من دوشویی بمگو دگم اون روز ما که بیان؟ اصفهان یه گروه جهادی از اصفهان اومن بی دکتر داشتن این فرهنگی داشتن قراری دندون پزشک هم بیارن ولی اون تا یه سنگسیری اردومون فرموده استفاده قبول نشه که باید دکتری چیاسی دندون پزشکی باید مجوز داشته حالا دارن دنبال کن که چند وقته دندون پزشک هم بیاد ولی خوی شورت چیگوی زخم بسر دکتر خوبی هم بیه اتفاقا یا بدیشی یه کاری سیشی چه؟ دارو من آوردن خیلی دارو من باقشون نه چند تا فیلم فرستاسیم بیننده چند تا فیلم فرستاسیم که یه صورتی جبوی بیا خود دارومونش بیدان مردم و نشون خیلی فیلم فرستاسیم فیلم فرستاسیم داشتم دار نیمون نتره چه بینید ماشو کنید دویدو بیا بالا سه خدا ما خنون هستیم والا من حالا مش نکنه نه دیرمت بیالا نه بیا بیلا همون قبلا یا هم مثل چون ممونه حالا یه کار کنیم زنگ بزن دکتر متی ما؟ یه بار متی ما؟ سنیالو نیستی نه اونم شاید خیلی وقته زن دکتر وش جایانه بگم یک پمادی داروی چی نه ما خواهم رفتم داروخونه بای امو دویدر چند صحبت چون گم زخم بسته باشه ده اسم یه پمادی نویسیم سیانسی ولی گم دویدر بیا بالسته یه این کار میاد روشن جا بیده یه بونی لازمه زنگ بزنم اسم داروی چی خواهی گوی پمادی سیم چرا بفرم؟ حالا یعنی تا یه دوستی در عیس و چمر میرم دارم چه اینقدر اینو بیده زخم بسر داشت ایتایی بفرستی سیش دارو بنویسه؟ نیم بفرستی سی الان شماره میدوم های اپراتور بفرستی سی من بفرستم سیش یعنی اون ساعت کلمدیش هم بفرستی که با کلمدی ثبت کنی یاد شماره تا برای آقای اپراتور هرچی خوصیم از طریق واتساپ بفرستونسی داروی شده دقیق برم بسونوسیش یکی دیده تا اولی چه من باشو بیرون من باید چند تا خاندارتوش برای چند تا مریض رفتم پیشون در کدمدیشون چشم رو نوشت که کد سیتی فرستیم در هرچی لازم داشت ما فرستیم سیتو کاری رسمون بیا حتما انجام میدیم یه بیتر خواهد رو ببینی بیوردین شد دیگه شد دکتر خشمی اومه بالا سر دیگه متاسفانه الان در رفت انگار قسمت نه ولی من دوش هم به ساله انگار رفت خب دستو در نکن بشین رکورا دستو در نکن روزاو کنیم لابن چه هستی؟ شما هم به فرستانسی های اپراتوره لابشی بعد ایغی دستو در نکنیم سر در نکنه خشومه سلامه خوش اومدی حتی سلام بود برسون خواست مادر زایمون نچه؟ بریم سلام تو باید برفتی اونو بجرشی من نرفتی نه یه جای نشست مردمی اومد که اونو میزن و میگه دی این آدم اطراف شروع بدی حق بدی چه